چرا با دوست داشتن، احترام و عشق رابطه زناشویی شروع میشه ولی بعد از یه مدت میبینیم که دلسردی، دلخوری، ناامیدی و یا خشم تو رابطه زیاده؟ جوابش اینه که ما یه سری رفتارهای روزمره و روتین داریم که نمیدونیم اونا چقدر دارن به رابطمون آسیب میزنن و به اصطلاح دشمن اصلی رابطمون هستن. من میخوام تو این ویدیو در مورد 20 تا از دشمنای رابطه صحبت بکنم. فکر میکنم که این ویدیو رو هر زن و شوهری باید ببینن. سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم در مورد 20 تا از علامت هایی که ما بهشون میگیم نشونه های خطرناک رابطه و یا دشمنای اصلی رابطه صحبت بکنیم. بعضیاشون انقدر کوچیک به نظرمون میان و کم اهمیت که فکر نمی کنیم میتونن به مرور زمان چه آسیب وحشتناک و خطرناکی به رابطه زناشویی ما بزنن. یعنی اگر هر کدوم از اینها به تنهایی تو رابطه وجود داشته باشن، بعد از یه مدتی، بعد از چند ماه یا چند سال میتونن رابطه ما رو به دلسردی، دلخوری و حتی خشم یا ناامیدی برسونن. اگه با دقت توجه بکنید 20 آیتمی که میگم رو معمولا ما بیشتر از 3-4 موردش رو داریم، در صورتی که مطالعات نشون میده حتی یکیش هم اگه تو رابطه باشه میتونه باعث دلسردی بشه. پس من خواهشی که دارم اینه که یه برگه و خودکار کنارتون باشه و سهم خودتون رو بنویسید. یعنی هر موردی رو که میگم به خودتون امتیاز بدید و ببینید که چقدر درون شما این رفتار وجود داره. من میخوام در مورد 2 گروه عوامل صحبت بکنم، یعنی 2 دسته علت وجود داره. دسته اول الگوهای تعاملی مخرب بهشون میگیم. اولین موردش بی‌اعتمادی هست. وقتی که ما توی رابطه نتونستیم احساس امنیت و اعتماد ایجاد بکنیم، چون احساس امنیت و اعتماد رو هم ما ایجاد میکنیم، هم براش تلاش میکنیم، هم طرف مقابلمون سعی میکنه که اعتماد رو بسازه. وقتی این اتفاق دو طرفه نیفتاده، سوء تفاهم‌های زیادی پیش میاد. پس کنار من هستی ولی مدام رفتاراتو دارم بررسی میکنم، چکت میکنم و شک و سوء ظن تو رابطمون وجود داره. حسی که تو این رابطه ایجاد میشه احساس ناامنی هستش، احساس عدم امنیت. مورد بعدی اینه که مدام انتقاد و عیب‌جویی میکنیم. یعنی مدل ما اینه که بدون اینکه بخوایم همیشه توجهمون رو اشتباه‌ها و خطاها و کم و کاستی‌ها هستش و اون کارهایی که باید انجام بشه که میگیم خب اونا که باید باشن. اینطوری حسی که داریم انتقال میدیم حس کم بودن، کافی نبودن هست و اگر واقعا مدلمون انتقاد مداوم باشه حتی میتونه منجر به دلسردی توی رابطه و خشم بشه. مورد بعدی بی‌توجهی به نیازهای هیجانی هست. یعنی توی رابطه نه عشقی، نه علاقه‌ای، نه گفتگوی قشنگی، نه صمیمیتی، نه گوش دادنی وجود نداره. و اگر مداوم مدل رابطه ما اینطوری باشه، حس تنهایی داریم به طرف مقابلمون میدیم، حس دیده نشدن. این هم میتونه اگر به صورت مداوم باشه در رابطه خشم و یا ناامیدی و دلسردی ایجاد بکنه. مورد بعدی سکوت و قهرهای طولانی هست. یعنی وسط بحث جا میذاریم میریم، تماس تلفنی قطع میکنیم، حاضر نیستیم که راجع به مشکلات وقت بذاریم، سهم خودمون رو پیدا بکنیم و گفتگو بکنیم. حسی که منتقل میشه حس طرده، حس تنهایی هستش و اگر به صورت مداوم باشه باز مدل ما توی رابطه در طرف مقابلمون اضطراب و استرس ایجاد میکنه که منجر به خشم و دلخوری و دلسردی توی رابطه میشه. مورد بعدی عدم کنترل خشم هستش. یعنی اینکه من با کوچیکترین حرفی، کوچیکترین موضوعی میتونه به من تریگر بزنه، من به هم بریزم، داد و بیداد، توهین، حرف زشت زدن، فحش دادن، چیز شکستن، در کوبیدن، اینا میشه رفتارهای من. و اگر همیشگی باشه این رفتارها میتونه به همسرم، به طرف مقابلم احساس دلهره و نگرانی بده. یعنی همیشه نگرانه که الان چه چیزی میخواد همسرم رو به هم بریزه و این میتونه در اون اضطراب ایجاد بکنه و دست آخر منجر میشه به ناامیدی، دلسردی توی رابطه و یا خشم همسر. مورد بعدی کنترلگری و محدود کردن هست. یعنی که من به خاطر نگرانیایی که درون خودم هست تو رو محدود میکنم، برای تو انتخاب میکنم کجا برو، با کی حرف بزن، خونه کی برو، تماس کی رو جواب بده، با کی میتونی بیرون بری، چه کاری میتونی انجام بدی، چه کاری نمیتونی انجام بده. این حسی که در طرف مقابل ایجاد میکنه حس خفگیه، حس محدودیته و حتما ناشی میشه به خشم یا دلخوری.
مورد بعدی نادیده گرفتن صمیمیت جنسی هستش. خیلی این آیتم مهم هستش که ما بلد باشیم با آرامش و خیلی راحت در مورد مسائل جنسی با همسرمون صحبت بکنیم، به یه حد اشتراکی برسیم، در مورد علاقمندیامون حرف بزنیم، در مورد خط قرمز هامون با هم گفتگو داشته باشیم. اگر که این کار رو انجام ندیم، حسی که در طرف مقابلمون ایجاد میشه حس طرده، حس بی‌ارزشیه، حس اینکه خواسته های من، نیازهای من برای همسرم مهم نیستن و میتونه منجر به خشم و دلسردی بشه. مورد بعد شخصیت دفاعی بودن هستش. یعنی ما هنوز مراقب خودمون هستیم، مراقب فردیت خودمون، داریم محافظت میکنیم از خودمون و مفهوم ما برای ما هنوز جا نیافتاده. اینکه من و تو الان یک گروه هستیم و باید اگر از همدیگه نقدی داریم شنونده باشیم، در آرامش به همدیگه گوش بدیم و حل بکنیم مسائل رو. پس کوچکترین حرف یا نقد تو میتونه به من بر بخوره، خیلی حال منو بد بکنه و مراقبت بکنم از خودم، شخصیت دفاعی پیدا بکنم. حسی که به طرف مقابلم میده عدم درک شدن هست، احساس ناامنی میده و دلسردی میتونه توی رابطه ایجاد کنه. و یه موضوع دیگه‌ای که میتونه باعث دلخوری و خشم توی رابطه بشه و از دشمنای اصلی رابطه هست، نگاه بالا به پایین هست. یعنی من از تو بیشتر میفهمم، من میدونم تو کجا باید بری، کجا نباید بری، چی باید بپوشی، چی باید بگی، با کی باید صحبت بکنی. این من بهتر میدونم داره در تو حس خشم و عدم درک شدن ایجاد میکنه. کنایه و تمسخر. بعضی از ماها خیلی راحت حرفمون رو نمیگیم، در لفافه میگیم، با شوخی و طنز و تمسخر حرفمون رو میگیم و ما میگیم کنایه و تمسخر یک حمله ظریف و نرم هست به همسرمون. اینکه بازم داریم این پیامو میدیم که تو نمیفهمی، رفتارات خیلی چیپه، لو لوله، نمیدونستی، وا چه جالب، دیگه اینو جایی نگی، این زشته ها، این حرفت خیلی بیمزه بوده یا خیلی خنده‌دار بوده. گفتن این حرفا، داریم با این مدل صحبت کردن یا این بادی لنگویج، داریم بهش چه احساسی رو انتقال میدیم؟ احساس تحقیر، خجالت، شرم و در نتیجه دلسردی و خشم. موضوع بعدی مقایسه کردن هست. ما خیلی وقتا برای اینکه برای طرف مقابلمون یه الگو ایجاد بکنیم و یا بهش انگیزه بدیم مقایسه میکنیم. مثلا میگیم شوهر دوستمو دیدی چقدر توجه میکنه به خانومش، چقدر با بچه‌ها مهربونه، چقدر وقت میذاره برای بچه‌هاش، کتاب میخونه برای بچه‌هاش. و یا آقا به خانومش میگه که ببین خانم خواهرمو چقدر خونش مرتبه، چقدر به همسرش احترام میذاره. میخوایم یه الگویی شاید به همسرمون بدیم، ولی در هر صورت حسی که ایجاد میکنه حس خشمه، احساس ناکافی بودنه، احساس بی‌ارزشی هستش. یکی دیگه از دشمنای رابطه بی‌توجهی به خط قرمزهای همسرمون هست. یعنی میدونم که با احترام در مورد خانوادت صحبت کردن برای تو خط قرمزه، میدونم که نظم و ترتیب و تمیزی برات خط قرمزه، میدونم که وقتی من با جنس مخالف خیلی نزدیک میشم، بگو و بخند دارم، تو به هم میریزی و خط قرمزته، ولی به هیچ کدوم از اینا اهمیت نمیدم، برام مهم نیست، این مشکل توئه. در صورتی که ما وقتی وارد رابطه میشیم یه سری مرزها، یه سری چارچوب‌ها، یه سری خط قرمزها داریم که بهتره به اینا احترام بذاریم. اگر به اینا احترام نذاریم در طرف مقابلمون داریم خشم ایجاد میکنیم، دلخوری ایجاد میشه، احساس نادیده شدن و بی احترامی رو داریم بهش انتقال میدیم. بعضیامون هم که مدام داریم نصیحت میکنیم در مورد کار، در مورد ارتباط با بچه‌ها، در مورد خانواده، در مورد ارتباطات با دوستات. وقتی که ما میریم تو رابطه به جای همسر یا پارتنر عاطفی مربی و معلم هم دیگه بشیم، حداقل 2 تا اتفاق مهم میفته. یکی این که دارم به تو میگم که من بهتر از تو میفهمم، تجربیات بیشتری دارم، حس ناکافی بودن دارم به تو میدم. و دومیش اینه که اون صمیمیتی که تو رابطه زناشویی وجود داره از بین میره، داره کم رنگ میشه، چون من دارم نقش معلم و مربی رو برای تو ایجاد میکنم. دست آخر حسی که میدیم حس ناکافی بودن، حس بی‌ارزشی و میتونه منجر به دلسردی و یا دلخوری و خشم بشه توی رابطه.
خب من تا اینجا 13 مورد رو نام بردم که جزو عوامل گروه اول بودن، یعنی مشکلات تعاملی، و 7 مورد دیگه مونده از این 20 تا علامت خطرناک توی رابطه، یعنی دشمنای رابطه، که تو گروه دوم هستن، یعنی جزو مسائل زمینه‌ای و ساختاری محسوب میشن. قبل از اینکه بریم سراغ این 7 مورد، لطفاً اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لایک بکنید. ویدیویی که لایک بگیره، لایک بیشتری داشته باشه، به افراد بیشتری نشون داده میشه و مطمئنا این ویدیو میتونه برای خیلی از افراد مفید باشه. متشکرم. خب بریم سراغ گروه دوم. اولین مورد اینه که ما ساعت کاری زیادی داریم و تایم مشترک کمی داریم. زمان کمی طی روز همدیگر رو میبینیم. وقتی برای گفتگو و صمیمیت و حرف زدن در مورد مسائلمون، اشتراکاتمون، یا اینکه در مورد موضوع روزمره با هم صحبت بکنیم، در مورد محل کارمون یا بچه‌ها، اصلا نداریم. حسی رو که داریم انتقال میدیم حس تنهایی هست و عدم صمیمیت. مورد دوم وابستگی به تلویزیون یا گوشی همراه هستش که بیشتر هم درگیر سوشال مدیا هستیم. ببینید تایم زیادی رو امروز ما متاسفانه داریم با این فضاها میگذرونیم و حسی رو که داریم انتقال میدیم حس نادیده گرفته شدنه، حس عدم صمیمیت، حس بی‌ارزشیه و حتما دست آخر منجر میشه یا به خشم یا به ناامیدی و دلسردی توی رابطه. یکی دیگه از دشمنای اصلی رابطه که مرتبط با بافت و ساختار و فضای زمینه‌ای ما میشه، وابستگی شدید ما به خانواده هست. یعنی هنوز نمیتونیم مرز بذاریم، فاصله گذاری بکنیم با خانواده مبدأ، خانواده‌ای که ازش اومدیم. انگار اون بند عاطفی ما هنوز جدا نشده و حسی که داریم انتقال میدیم اینه که تو اولویت من نیستی و خانواده‌ام هنوز اولویت من هستن. این بدترین حس ممکنه تو رابطه زناشویی. نادیده گرفتن، بی‌ارزشی، خشم و دلسردی هم حتما در ادامهش خواهد اومد. مورد بعدی مرد بیکار و خانه نشین هستش. یعنی فشارهای روحی، روانی و مالی رو به خانواده تحمیل کردن و یا به همسرمون. این احساس که منتقل میکنه به همسرمون حس ناامنی، حس عدم امنیت مالی، فشارهای اقتصادی هستش. احساس بی‌عدالتی میکنه یه خانم زمانی که این اتفاق بیفته. کاری به دلایل این که چرا این بیکاری اتفاق افتاده، آیا به خاطر مهاجرت، به خاطر مشکلات حالا شغلی و اقتصادی توی کشورمون هست یا علتهای دیگه، کاری به اون ندارم. من بحث روانشناختیش رو میخوام بگم و حسی رو که میخوایم انتقال بدیم. و احساسی که یه خانم داره تو این رابطه اینه که خب فشار زیادی روی من هست، فشار اقتصادی، نگرانی های مالی رو باید یه خانم متحمل بشه و اینا باعث میشه که دلسردی تو رابطه ایجاد بشه، خشم پنهان ایجاد بشه و ناامیدی توی رابطه به وجود میاد. و مورد بعدی مشکلات اقتصادی و مالی شدید و مداومه. یعنی همیشه درگیر چک و قرض و وام و بدهی هستیم. همیشه باید همسرمون نگران قبض‌های عقب افتادمون، کرایه خونه عقب افتادمون و بدهیامون باشه. حسی که داریم انتقال میدیم حس تحقیره، حس خجالت و شرمه که میتونه منجر به خشم و دلخوری و ناامیدی توی رابطه بشه. یکی دیگه از دشمنای رابطه نگاه منفی به خانواده همسر هستش. یعنی ما متوجه نباشیم که خانواده هر کسی براش عزیز هست و نقش حمایتی و ساپورت براش داره. پس چون من دلخورم خونه خواهرت نرو، با داداشت صحبت نکن، مامانت به من احترام نمیذاره. اینها حسی که داره انتقال میده کاهش صمیمیته. یعنی من احساس میکنم که تو منو درک نمیکنی. ناامیدی، خشم، دلخوری و سردی تو رابطه رو میتونه به وجود بیاره. و مورد آخر عدم رسیدگی به ظاهر هستش. خیلی وقتا همسر ما میبینه که من وقتی مهمون دارم یا میخوام جایی برم حتما به خودم میرسم، دوش میگیرم، عطر میزنم، لباس مرتب میپوشم، ولی توی خونه همیشه خستم، اخمالو، صورتم تو همه، لباسای نامرتب میپوشم، بوی عرق میدم. حسی که داریم انتقال میدیم حس بی‌ارزشیه، حس نادیده شدنه، احساس تحقیر به طرف مقابل میدیم و میتونه به مرور زمان درش خشم و یا ناامیدی و دلسردی ایجاد بکنه. من تو این ویدیو 20 تا از دشمنای اصلی رابطه زناشویی رو گفتم. ممنونم که یادداشت کردید.
مواردی که مرتبط با شما بود و قرار روش وقت بذارید و اونها رو درست بکنید. حتما تو ویدیو بعدی که در حیطه زناشویی هست و من تولید محتوا دارم راهکار برای هر کدوم از اینا میگم خدمتتون. الانم یه ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه که حتما اون رو ببینید، چون که کمک میکنه که نیازهای هیجانی و عاطفی همسرتون رو بشناسید. اینکه ما خانم یا آقای مقابلمون رو بتونیم درک بکنیم و نیازهاش رو متوجه بشیم خیلی کمک میکنه به اینکه کیفیت رابطمون بالا بره. متشکرم. خدا نگهدار.